سلام دوستان، روز همگی بخیر. امیدوارم روز خوبی رو پشت سر گذاشته باشید. توی این آموزش می‌خوایم نرم افزار ویتوری ان رو با هم کانفیگ کنیم و ازش استفاده کنیم روی ویندوز و از کانفیگ های ویتوری در ویندوز استفاده کنیم. خب برای استفاده از کانفیگ های ویتوری نیاز داریم که نرم افزار ویتوری ان رو دانلود کنیم. ببینید برای کانفیگ های ویتوری دو تا نرم افزار رو پیشنهاد میدم. یکی نرم افزار ویتوری ان هست که برای ویندوز های 64 بیت و ویندوز های جدید نرم افزار خیلی خوبیه و آپدیت هم داره میده و حالا ازش استقبال خیلی زیادی هم توی مدت شده. و نرم افزار کیو ویتوری هستش که توی یک آموزش دیگه لینک کیو ویتوری رو هم روی همین پست براتون میذارم، آموزشش رو، برای ویندوز های 32 بیت و ویندوز های 7 به پایین مورد استفاده قرار میگیره. نرم افزار ویتوری ان رو از لینک دانلودی که خدمت شما عزیزان قرار میدم میتونید دانلود کنید. من وارد لینک دانلود میشم. این صفحه است. گزینه ویتوری ان ویندوز رو میزنم و نرم افزار برای من دانلود میشه. من چون نرم افزار رو قبلا دانلود کردم اینجا لینکش رو برام میاره. نرم افزار دانلود میکنیم میاد و نیاز هست چون نرم افزار ما به صورت فشرده هستش، نیاز هست به صورت اکسترکت شده و باز شده ازش استفاده کنیم. یه نکته خیلی مهم، نرم افزار ویتوری ان نسخه‌های زیادی رو داره. نسخه‌ای که ما داریم استفاده می‌کنیم حجم فایل 65 مگابایت هستش، یعنی یک مجموعه فایل‌های کاملی رو در خودش قرار داده که حالا شامل ایکس ری هست، شامل ویتوری هست، شامل جی آی پی هست و حالا یه سری فایل‌ها که اگر حالا دانلود کردید نرم افزار از جاهای دیگه و حجمش کمتر از این میزان بود، یعنی یه سری فایل ها رو نداره. پس ترجیح میدم این پیشنهاد رو خدمت شما عزیزان بدم که از همین لینکی که خدمتتون میگم دانلودش رو انجام بدید. بعد از اینکه دانلود رو انجام دادید روی آیکون راست کلیک میکنیم، گزینه اکسترکت رو داریم. اگر از نرم افزارهای مثل وینرر یا وینزیپ دارید استفاده میکنید، گزینه اکسترکت فایل رو میزنیم. چند لحظه صبر میکنیم تا اکسترکتمون به صورت کامل انجام بشه که یه فایل به ما اینجا میده. خب یه فولدری داریم که واردش میشیم. زمانی که وارد میشیم یه مجموعه فایلی رو و فولدری رو اینجا میبینیم که هر کدوم از اینها برای حالا نرم افزارمون هست. یه فایل اجرایی داریم، یه فایل اگزه داریم اینجا به اسم ویتوری ان که زمانی که روی این دابل کلیک میکنیم توی قسمت تاسک بار اینجا ویتوری ان اضافه میشه. اگر اینجا نبود روی این علامت فلش رو به بالا بزنید میاد. خب نرم افزار من به صورت انگلیسیه. خیلی از دوستان حالا زمانی که نصب کردن نرم افزارشون به صورت چینی بود. بذارید نرم افزار رو چینی کنیم. نرم افزار رو میبندم، مجدد بازش میکنم. چند لحظه صبر کنیم تا نرم افزار باز شه. خب نرم افزارمون به زبان چینیه، یعنی این ممکنه برای بعضی از شما عزیزان این صفحه نمایش داده شه. برای تغییر زبان نیاز نیست چینی بلد باشیم، فقط کافی این علامت سواله رو یه جایی حالا توی نرم افزار ببینیم، کلیک کنیم و بیایم گزینه لنگویج رو انتخاب کنیم، انگلیسیشو. نرم افزار رو میبندم، از این پایینم اگزیت رو میزنم و مجدد نرم افزار رو باز میکنم و نرم افزار من به صورت انگلیسی باز میشه. خب اولین قدمی که من انجام میدم، حالا شاید بعضی از دوستان انجام ندم ولی من خودم این کار رو انجام میدم، میام یه بار آپدیت های این صفحه رو انجام میدم غیر از اولین گزینه، یعنی گزینه دوم رو میزنم، مجدد میام گزینه سایبرنت رو میزنم، مجدد میام گزینه ایکس ری کور رو میزنم، میام گزینه کلش کور رو میزنم و یه بار اینها رو آپدیت میکنم، کلش متا رو میزنم و در نهایت هم کلش جیو فایل، آپدیت جیو فایل، ببخشید خیلی کلش شدیم. خب بعد از این موضوع ما نیاز داریم یه سری تنظیمات رو به صورت اختیاری انجام بدیم.
اولین کاری که من انجام میدم، میخوام یه سری گروه هایی رو تشکیل بدم که اکانت های فری خودم رو از اکانت هایی که دارم خریداری میکنم جدا کنم. برای این کار روی گزینه ستینگ کلیک میکنم، گروپ ستینگ رو میزنم، اد رو میزنم، میگم گروه اول بشه مای اکانت یا مای ای سی، سورت نامبرش 0 باشه، اد رو میزنم، گزینه دومم بشه فری اکانت، فری ای سی، سورتش بشه 1، یعنی این گزینه اولمون میشه، مای اکانت، فری اکانت گزینه دوممون میشه. حالا اگه گروه دیگه هم بخوای اضافه کنی اینجا میتونید بزنید و گروه سوم رو اضافه کنید. من لزومی نمیبینم. اوکی رو میزنم. میام تو قسمت ستینگ، گزینه اپریت ستینگ رو میزنم. لاگ لولم رو روی ارور قرار میدم. گزینه الو اینسکور رو میزنم. اینسکور به معنی ناامنه. اینجا میگیم که ناامن ها رو قبول کنی. یه جوری اینجوری، حالا معنی اینجوری داره که دلیلش اینه که حالا یه سری از کانفیگ ها به دلیل اینکه حالا بخواد امنیتشون رو چک بکنه و بخواد حالا بحث اکانت رو بگیره، چیزی که من تحقیق کردم، البته شاید هم درست نباشه ولی تحقیق کردم این بوده که حالا اعلام شده که اگر اکانتی به لحاظ دسترسی بخواد بررسی بشه اینجا تاییدش میکنه. خب اوکی رو میزنم و نرم افزارم باز میشه. خب دوستان عزیز، ما یه سری اکانت هایی رو خریداری میکنیم یا به صورت رایگان میگیریم که اکانت هامون به این شکل هستن، یعنی یه سری حالا لینک هایی رو داره که یا با ویمس یا با ویلس یا با اس اس و یا با تروجان کار شروع میشه. هر کدوم از اینها چی هستن رو فعلا کاری نداریم. یه توضیح جزئی میدم که هر کدوم از اینها یه پروتکلی هستن که بر اساس نوع اینترنت شما، یعنی برای بعضی ها ویمس خوب جواب میده، برای بعضی ها ویلس خوب جواب میده، برای بعضی ها شادو سایکس خوب جواب میده، بعضی از اینترنت ها با تروجان کار میکنه و هر کدوم از اینها باز کانفیگ های مختلفی رو داره. به عنوان مثال ویمس مثلا کانفیگ TLS داره و WS، ویلس همینطور که هر کدوم از اینا یه مجموعه کانفیگی رو دارن و یه سری حال تنظیماتی رو دارن که در مجموع همه اینها به صورت لینک هستن، یعنی یه لینکی که با حالا اون پروتکل 2.// شروع میشه و یه لینکی رو داره که شما زمانی که این اکانت ها رو خریداری میکنید به شما یه لینکی رو به این شکل میدن، یا رایگان میگیرید به این شکل به شما یه لینکی رو میدن. برای وارد کردن هر کدوم از این لینک ها به نرم افزار V2AN کافیه که لینک رو کپی کنید و وارد نرم افزار، یعنی کنترل C رو زدم یا راست کلیک کنید کپی کنید، وارد نرم افزار بشید، اینجا کنترل و V رو بزنید، کانفیگ اضافه شد. راهکار دومی که روی گزینه سرور، گزینه ایمپورت بولک URL فرام کلیپبورد رو بزنید که باز همون کنترل وی خودمون هست و راهکار سوم هم با راست کلیک این کار رو انجام بدید. اگر QR کد هم دارید که میتونید از گزینه اسکن QR کد استفاده کنید که باید فقط اون QR تون رو صفحه باشه و این گزینه رو بزنید که خودش از صفحه اسکرین میگیره و اون کد رو وارد میکنه. با گزینه‌های دیگه فعلا کاری نداریم. و یا اینکه به صورت دست جمعی به شما لینک میدن، یه مجموعه لینک میدن، همه اینها. من کنترل C رو روی همه اینا میزنم، میام روی فری اکانت و اینجا کنترل V رو میزنم و پیست میشه. میبینید که اکانت ها اینجا میاد. نکته بسیار بسیار مهم، کدوم یکی از این اکانت ها کار میکنه؟ ما 20 تا 30 تا 100 تا اکانت داریم یا یک دونه اکانت داریم و میخوایم ببینیم اول از همه اکانت ما درست هست یا نه. روی اکانتمون کلیک میکنیم یا با گزینه با زدن دکمه کنترل و آ همه رو انتخاب میکنیم و میایم کنترل و آر رو میزنیم که یک تستی بگیریم ببینیم کدوم یکی از این اکانت های ما فعاله و کدوم یکی از اکانت ها فعال نیست. میبینید اینجا این دوتا اکانت من الان غیر فعالن. برای اینکه مطمئن بشم از این دوتا یه بار جداگانه همینها رو یه تست پینگ میگیرم، ببین پینگ داره ولی اتصال برقرار نمیشه، یعنی سرورش درسته ولی کانفیگ من درست نیست. خب این دوتا رو حذف میکنم. حالا میخوام ببینم توی این اکانت هایی که دارم
از کدوم یکی از اینا استفاده کنم؟ ببین معیار پینگ معیار دقیقی نیست که ما بگیم کدوم یکی از اینا پینگش بالاتره یا کدوم یکی پینگش پایینتره. حتی ممکنه ما یه پینگی رو بگیریم و تایم اوت بده. برای تست کردن بهترین حالت اینه که بیایم راست کلیک کنیم و گزینه تست سرور دانلود اسپید رو بزنیم. چند لحظه صبر میکنیم. توی قسمت تست ریسولت نتایج تست رو به ما میده. یعنی اون گزینه‌ای که اول زدیم و به ما تایم اوت داد داریم میبینیم که دانلود میکنه. حالا سرعتش کمتر از سرویس های دیگه است. چند لحظه صبر کنیم تا همه تست شن. خب این دوتای آخرام تست کنیم بعد توضیحات رو بدیم. این لینک رو میبینید که اصلا دانلود نداره. یعنی این سرور حالا یا قطعه یا خیلی ضعیفه یا میزان دانلودش سرعت دانلودش خیلی پایینه که داره این رو به این شکل به ما نشون میده که من اینجا میام یه تست ریسولت میگیرم از اون بالاترینش استفاده میکنم. این بالاترین بهترین سرعت رو طبیعتا داشته دیگه ازش استفاده میکنم. خب قسمت مهم الان VPN ما کار میکنه و فعاله ولی مرورگرمون طبیعتا اجرا نمیشه و یه سایتی مثلا یوتیوب رو باز نمیکنه. چرا؟ چون ما هنوز به V2AN این دستور رو ندادیم که بیاد به عنوان پروکسی سیستم ما ست بشه و فقط الان نرم افزارهایی که با این سرویس دارن کار میکنن به صورت حالا مورد استفاده قرار میگیرن. برای این منظور باید روی آیکون V2AN راست کلیک کنیم و گزینه سیستم پروکسی رو روی گزینه دوم ست سیستم پروکسی بذاریم که بگیم پروکسی سیستم ما بر این اساس و با این نرم افزار ست بشه. دوستان عزیز ممکنه شما نرم افزار V2AN رو نصب کنید و سیستم پروکسیش هم فعال کنید ولی ممکنه کار نکنه. این مشکل بزرگی نیست و برای رفع این مشکل باید بیایید پروکسی های سیستم رو به صورت کامل مشخص کنید که از پورت 10808 نرم افزارهایی که به اینترنت میخواد استفاده کنه و نیاز داره به اینترنت وصل بشه استفاده کنه و لینک بشه. برای این منظور میتونید از طریق کنترل پنل این کار رو انجام بدید و راه راحت ترش اینه که یک نرم افزاری به اسم پروکسیفایر رو نصب کنید که لینکش رو توی همون سایتی که آدرسش رو براتون گذاشتم اینجا لینکش هست. آموزشش هم براتون میذارم توی یوتیوب قرار دادم قبلا که بعد از نصب اینجا براش مشخص میکنین. بعد از اینکه نصب میکنین و کانفیگ پروکسیفایر رو انجام میدین اینجا براتون نشون میده کدوم نرم افزارها داره از VPN شما استفاده میکنه. خب آموزش ما به اتمام رسید. حالا میخوایم کلا VPN رو ببندیم و بریم روی سایت اینترنت بانکمون. این سوال خیلی ها بود که چجوری نرم افزار رو باید بست. برای بستن نرم افزار همینطور که تو آموزش توضیح داده بودم کافیه روی آیکونش راست کلیک کنیم روی آیکون نرم افزار و دکمه اگزیت رو بزنیم. گزینه اگزیت رو میزنم نرم افزار بسته میشه و الان ما دیگه به VPN وصل نیستیم و باز مجدد روی V2AN بریم دوباره همون تنظیمات ما و همون کانفیگ هایی که وارد کردیم اینجا برای ما میاد چون این کانفیگ ها در فایل کانفیگ اومده ذخیره شده. یعنی ما اینجا یه فایلی رو داریم به اسم کانفیگ که این توضیحات رو و حالا دو سه جای دیگه کانفیگ داریم. فکر می‌کنم یکیش این فایل باشه اگر اشتباه نکنم که بازش بکنیم ببینیم چی داریم توش. کانفیگ ها در نرم افزار ذخیره میشه. اگر شما این نرم افزار رو باز بیاید زیپش کنید و به یکی از دوستانتون بدید اون شخص هم میتونه از همین کانفیگ های شما استفاده کنه. برای همین حتما از نرم افزار یه نسخه فشرده شده قبل از ورود کانفیگ هاتون خروجی بگیرید بعد بیایید اون رو به دیگران اگر خواستید بدید. امیدوارم موفق باشید. روز خوبی رو پشت سر بذارید و از همه عزیزانی که کامنت میذارن ایراد میگیرن نظر میدن واقعا سپاسگزارم. بعضی از دوستان حالا گاهی وقتا من بعضی از اصطلاحات رو درست بیان نمی کنم و اعلام میکنن. ممنونم ازتون که اینقدر دقیق هستید و
ایراد من رو میگیرید و واقعا لطف شما رو میرسونه. و از همه دوستانی که کانال من رو دارن سابسکرایب میکنن، دنبال میکنن، واقعا سپاسگزارم. دوستانی که کامنت میذارن خیلی خیلی ممنونم ازتون. و اون عزیزانی که محبت داشتن، کامنت گذاشتن، تشکر کردن، قدردان همشون هستم. و یه توضیح جزئی هم خدمت همه عزیزان بگم که من به هیچ عنوان با هیچ مجموعه‌ای برای فروش VPN همکاری نمی کنم و ما فقط روی زمینه فروش VPS کار میکنیم. اگر نیاز به VPS داشتید و نیاز به سرور داشتید میتونید از سایت irvps.shop خریدتون رو انجام بدید و امیدوارم که همیشه موفق باشید و روزی برسه که نیاز به VPN برای باز کردن سایت های مورد نیازمون نداشته باشیم. روز خوبی رو پشت سر بذارید، شاد باشید و سلامت. روز همگی بخیر.